کیف پول متامسک یا تراست کدومش بهتره؟ سلام و خوش آمدید به سالچین. امیدوارم حالتون عالی باشه. دوستان، ما امروز میخوایم ویژگی های دو تا کیف پول محبوب کریپتوکارنسی یعنی متامسک و تراست رو بررسی بکنیم و در نهایت شما تصمیم بگیرید که کدومش برای شما مناسب تره. بحث خیلی جذابیه. تا پایان آموزش با من همراه باشید. کیف پول کریپتوکارنسی یا رمز ارز امروزه یکی از ابزارهای ضروری برای افرادی است که قصد دارند دارایی‌های دیجیتال خودشون رو ذخیره، مدیریت و یا مبادله کنند. متامسک و تراست در حال حاضر جزو محبوب ترین کیف پول‌های کریپتوکارنسی محسوب میشند، اما هر کدوم ویژگی‌های منحصر به فردی دارند که اونها رو از همدیگه متمایز میکنه. اول بریم سراغ کیف پول تراست. یکی از محبوب ترین کیف پول هایی است که هم به صورت اپلیکیشن موبایل اندروید و iOS و همچنین افزونه مرورگر در کامپیوتر قابل استفاده است. میتونید برای خرید و فروش، استیکینگ و سوآپ ازش استفاده بکنید. کیف پول تراست از رمز ارزهای مختلفی از جمله بیت کوین، اتریوم، بایننس کوین و خیلی های دیگه پشتیبانی میکنه. در واقع این کیف پول در حال حاضر از بیش از 100 بلاکچین حاضر پشتیبانی میکنه که جزء نقاط قوت اون هم محسوب میشه. رابط کاربری ساده و خوبی داره، راهکارهای امنیتی خوبی از جمله پین کد، احراز هویت بایومتریک و بکاپ سیکرت فریز ها رو هم انجام میده. مزایای اصلی اون رابط کاربر پسند، پشتیبانی از بلاکچین ها و کریپتوکارنسی های مختلف، ویژگی های امنیتی بالا و کیف پول رسمی بایننس هم محسوب میشه. و اما معایب اون یکی میتونیم به پشتیبانی محدود از دی اپ ها و پشتیبانی مشتری ضعیف اون اشاره کنیم. متامسک هم یک کیف پول محبوب در دنیای کریپتوکارنسی و NFT است که به کاربران اجازه میده با برنامه‌های غیر متمرکز یا همون دی اپ ها در شبکه‌های اتریوم و سازگار با EVM تعامل داشته باشند. اگر در مورد EVM میخواین بیشتر بدونید، یه ویدیو قبلا منتشر کردیم که لینکش رو این بالا بچه‌ها من پین میکنم. این کیف پول رو هم میتونید برای iOS و اندروید دانلود و نصب بکنید و همچنین به صورت افزونه مرورگر هم میتونید ازش استفاده بکنید. از مزایای اون میتونیم فرایند راه اندازی آسان، نرم افزار متن باز محسوب میشه، با کیف پول های سخت افزاری همخوانی خوبی داره، وب اپلیکیشن خوبی داره که مدیریت پورتفولیوی خودتون رو میتونید به راحتی اونجا انجام بدید. از پلتفرم های NFT هم به خوبی پشتیبانی میکنه. در مقابل معایبش پشتیبانی محدود از رمز ارز هاست. در واقع بیس اون بلاکچین اتریوم و EVM بیسه که از توکن های ERC20 پشتیبانی میکنه، مثل اتریوم، پولیگون یا BNB. به عنوان مثال نمیتونه که به صورت مستقیم از بیت کوین یا سولانا پشتیبانی کنه. و یک نکته دیگه این که خیلی از توکن ها رو باید که شما به صورت دستی و منوال اضافه کنید. تو این مرحله قصد داریم که چند تا ویژگی و پارامتر رو برای این دو تا کیف پول با هم دیگه بررسی بکنیم. همونطور که می‌بینیم بچه‌ها، هر دو این کیف پول ها از خرید و فروش و استیکینگ پشتیبانی میکنن. توی هر دو کیف پول هم شما میتونید که سوآپینگ یا تبدیل توکن ها با یکدیگر رو انجام بدید با یک سری تفاوت‌های خیلی کوچیک نسبت به هم دیگه. و این نکته که در تراست هزینه کارمزدها در قسمت سوآپینگ یه قدری از متامسک بهتر. ویژگی بعدی اینه که هر دو این کیف پول ها از دارایی‌های دیجیتال NFT پشتیبانی میکنن. یعنی توی هر دو میتونید که NFT های خودتون رو ذخیره بکنید مثل دارایی‌های توکن خودتون. همچنین شما میتونید که در پلتفرم های خرید و فروش NFT مثل اوپنسی، راریبل و سایر پلتفرم های خرید و فروش NFT بیاین و هم NFT بخرید و هم بفروشید و یا به عنوان سازنده NFT های خودتون رو مینت و برای فروش منتشر کنید. ویژگی بعدی که یه قدری این دو رو از همدیگه متمایز میکنه، بلاکچین هایی هست که پشتیبانی میکنن. در واقع تراست مالتیپل بلاکچینه. همونطور که گفتیم در حال حاضر از بیش از 100 بلاکچین مطرح پشتیبانی میکنه که بسیاری از توکن ها رو شامل میشه. در مقابل متامسک از اتریوم و بلاکچین ها و شبکه های EVM بیس پشتیبانی میکنه که توکن های ERC20 رو شامل میشند.
چه بلاکچین های EVM بیس نیستن؟ به عنوان مثال بیت کوین، سولانا یا ریپل، اینها بچا EVM بیس نیستن، یعنی توکن هاشون بر اساس استاندارد ERC20 نیست و متاماسک به صورت مستقیم از اونها پشتیبانی نمیکنه. البته به صورت واسطه شما میتونید اونها رو اضافه بکنید ولی به صورت مستقیم اونها رو پشتیبانی نمیکنه. یه ویژگی اصلی بلاکچین های EVM بیس بچا چیه؟ اونهایی هستند که دی اپ ها، یعنی همون اپلیکیشن های غیر متمرکز رو پشتیبانی میکنند و میتونیم که این نکته رو و این مزیت رو برای متاماسک قائل بشیم که در واقع زمانی که شما میخواین که به پلتفرم های دی اپ متصل بشید، متاماسک همخوانی بیشتری داره با اونها. ویژگی بعدی بکاپ گیری اونها هست. همونطور که میدونید هر دوی این کیف پول ها ریکاوری فریز دارند، یعنی همون سیکرت فریز ها یا کلمات بازیابی که توی هر دوی اینها هم بچه‌ها اون کلمات به صورت 12 کلمه‌ای هستند. همون 12 کلمه‌ای که زمان ساخت یک اکانت جدید شما باید که اونها رو در یک جای ایمن یادداشت بکنید و این کلمات بازیابی اون کیف پول شما محسوب میشن. ویژگی بعدی اینه که شما در زمان ثبت نام بچه‌ها هیچ کدومشون، یعنی هیچ کدوم از این کیف پول ها، اطلاعات شخصی شما رو ذخیره نمی‌کنن. وقتی که شما می‌خواید که یک اکانت جدید چه توی تراست چه متاماسک بسازید، از شما اسمتون رو نمیخواد که وارد بکنید یا از شما ایمیل نمیگیره، از شما شماره تلفن دریافت نمیکنه، هیچ کدوم از این اطلاعات رو ذخیره نمیکنند. ولی این نکته رو بچه‌ها توجه داشته باشید که یکی از خاصیت‌ها و ویژگی‌های اصلی که ما برای بلاکچین قائل بودیم شفافیت اونه، یعنی اینکه آدرس هایی که توی اینها به عنوان آدرس ولت شما ساخته میشه این قابلیت رو داره که همه تراکنش های اون قابلیت ردیابی در هر یک از بلاکچین های مورد نظر رو داشته باشه. ویژگی بعدی دستگاه هایی هست که پشتیبانی میکنن. خب این هم تقریبا توی هر دوتا یکسانه، یعنی اینکه شما میتونید که در انواع دستگاه های اندروید و آی او اس این دوتا اپلیکیشن یا کیف پول رو استفاده بکنین. همچنین میتونین که به عنوان اکستنشن مرورگر در کامپیوتر یا لپتاپ خودتون را از این دوتا کیف پول استفاده بکنید. این نکته رو من اضافه بکنم که بچه‌ها در حال حاضر متاماسک یه قسمتی تحت عنوان وب داره که توی صفحه اول پلتفرم متاماسک هم که در حال حاضر وارد میشید میگه که بیاین و به وب متاماسک متصل بشید که یک قابلیت خیلی جذابی برای اون ایجاد کرده و یوزر اینترفیس خیلی جذابی داره و شما میتونید که به راحتی هم مدیریت پورتفولیوی خودتون رو داشته باشین، هم از همه ویژگی های اون خیلی جذاب بتونین که استفاده بکنید و این امکانیه که متاماسک اخیراً روی اون خیلی سرمایه گذاری کرده و در واقع خیلی به یوزر اینترفیس اون هم اهمیت داده. ویژگی بعدی که من خواستم اینجا بهش اشاره بکنم زمان لانچ یا ارائه اون بوده. تراست در سال 2017 منتشر شده و به بازار عرضه شده و در سال 2018 توسط بایننس خریداری شد و به عنوان صاحب اون شناخته شد. در مقابل متاماسک هم در سال 2016 بچه‌ها معرفی شد توسط کمپانی کانسنسیس که یکی از شرکت‌های خیلی بزرگ و مطرح در حوزه بلاکچین هستش. مقر اصلی اون آمریکاست و این کمپانی توی این حوزه بچه‌ها خیلی فعاله. خیلی از پلتفرم های دیگه مثل اینفیورا رو همین کمپانی معرفی کرده و یکی از شرکت های مطرح حوزه بلاکچین محسوب میشه. خب بریم سراغ یه ویژگی دیگه. اگر که بخوایم که از لحاظ سکیوریتی و تراست، یعنی همون امنیت، از 0 تا 100 به این دوتا امتیاز بدیم، میتونیم که برای متاماسک یه کمی امتیاز بالاتر قائل بشیم و در واقع از لحاظ امنیتی ویژگی ها و پارامترهایی که داره متاماسک یک کمی میتونه که امتیاز بالاتری رو داشته باشه. ویژگی بعدی میزان فرند بودن و در واقع راحت بودن کاربران مبتدیه. طبق نظرسنجی هایی هم که انجام شده، کسایی که برای اولین بار یک کیف پول رو نصب میکنن و میخوان که
از کریپتوکارنسی استفاده بکنند با تراست ارتباط راحت تری داشتن، راحت تر تونستن باهاش کار بکنن نسبت به متامسک. و ویژگی بعدی یعنی پشتیبانی هست که هیچ کدوم امتیاز خوبی رو نمیگیرن. همطور که میبینیم بین بد و خوب تقریبا وسط مایل به بد میتونیم براشون در نظر بگیریم. در واقع هیچ کدوم از این دوتا کیف پول امکان پشتیبانی تلفنی یا پشتیبانی آنلاین با یک فردی که به صورت واقعی باشه ندارند. البته هر دو امکان تیکتینگ در حال حاضر دارند و توی این بخش تراست هم جدیداً این امکانش رو یک کمی تقویت کرده. ولی خب شما نباید انتظار داشته باشید که وقتی تیکت میزنید خیلی سریع بتونید که پاسخ بگیرید با توجه به حجم زیادی از کاربرانی که از این دوتا کیف پول در حال حاضر در سطح جهان دارند استفاده میکنند. خب شما الان بچه‌ها توی کامنت ها بنویسید که کدوم یکی از این دوتا کیف پول رو ترجیح میدید ازش استفاده بکنید و کدوم ویژگی اون برای شما مهمتره. اگر که از محتوای این آموزش هم خوشتون اومده حتما اون رو لایک بکنید. این دکمه سابسکرایب بچه‌ها یادتون نره حتما بزنید و اون زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدید ما با خبر بشید. ممنون که تا پایان آموزش هم با من همراه بودید. تا جلسه بعدی شاد و موفق باشید.